سلام برای بچه گل کنترل PS، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. آقا امروز قراره ملاقمون رو بکنیم تو دیگه فتوشاپ و یه همی بزنیم برای یوتیوبرای خفن. دقت کن، خفن. یه آشی و یه چنل آرتی بپزیم که خود یوتیوب بیاد بهتون بگه داداش دمت گرم واسه ما هم یه دونه درست کن. پس اگه کانالمون سابسکرایب نکردی سریع ساب کن تا بدون معطلی بریم سراغ ساخت چنل آرت. بزن بریم. یوتیوب برای ما یه کاتالوگ پیشنهاد کرده که آقا اگه میخوای یه چنل آرت درست کنی بر این مبنا درست کن. حالا مبناش چیه؟ بریم به توضیح بده. همونطور که میبینید این تصویر همون کاتالوگ معرفی شده یوتیوبه. گفته که این سایز خب مخصوص سایز تیویه، خب این سایز مخصوص دسکتاپ مسکه و این سایز مخصوص تبلته و این سایز هم مخصوص دسکتاپ مینیه. در واقع منطقه امن برای متن و عکس شماه، یعنی در واقع قسمت رنگی باید اجزای اصلی عکس و متن شما تو این قسمت باشه و از کادر بیرون نره. خودمونی بگم آقا بنر تو جوری طراحی کنه که توی همه اپلیکیشن ها بشه بخونیش، یه دفعه کمر به پایین یا متن ناقص آپلود نکنی کل کانال رو بره زیر سوال. خب حالا اینجا جمع شدیم که بهتون بگیم که چطوری طراحی کنیم که هم سایز و اندازش رعایت بشه هم شیک و پیک باشه. آقا همیشه از قدیم گفتن جنس تو از جایی بگیر که ساقیش خوب باشه. ببین واسه سابسکرایب و لایک دارم واسه شما درس زندگی هم میدن. پس میریم یه چرخی توی سایت فری پیک، سایت ساقی ناب گرافیستا میزنیم. اینجا پر از طرحهای لایه باز و وکتورهای با کیفیته که در هر زمینه‌ای از گرافیک واسهتون طرح داره. قبل از طراحی باید برای طرحتون یا چنل آرتتون یه ایده پردازی بکنید. مثلا چنل آرتتون در رابطه با چی؟ در رابطه با گیم، در رابطه با گرافیک. مثلا اگه در رابطه با گیم تصویر گیم‌های مختلف رو بذارید، اگه در رابطه با گرافیک تصاویر رنگی و این چیزا بندازید. ولی من چون در رابطه با گرافیکه میخوام المان‌های مخصوص گرافیک رو انتخاب کنم. من المنتس رو تو سایت فری پیک سرچ کردم و ازش شیپ‌های رو دانلود کردم و جدا کردم. اینم شیپ‌هایی که جدا کردم. حالا یک عکس از خودم و این متن آماده کردم که داخل چنل آرتم ازش استفاده کنم. خب این گروه فقط واسه کاتالوگمونه. خب ما اینجا یه گروه دیگه درست میکنیم و بر اساس این کادر برای این گروپ جدیدمون ماسک اعمال میکنیم. حالا میگم برای چی ماسک اعمال میکنیم. گروپ رو باز میکنیم و هرچی از این بعد المان اضافه میکنیم داخل همین گروپ میذاریم. شروع میکنیم به جایگذاری این المان ها. مواظب باشید سنتی و سنتی رو قاطی نکنید تحتتون زشت بشه. عکسمو پیدا میکنم، عکس من اینجاه. نظرتون چیه که پشتش یه سفیدی اعمال کنیم که اینا نباشن؟ بذار یه رنگی رو انتخاب کنیم. حالا سفیدم نه. اینجا یه دونه لایه ایجاد میکنم، بیارمش پایین. خب این متن هم جایگذاری میکنیم، همشون میزنیم توی یک گروه. لینک آپشن رو میزنیم، استروک رو میزنیم که یه جلوه‌ای داده بشه به خودشون. مثلا
رنگشم آبی رفتی میزنیم. خب به این صورت المانای دیگه میاریم ازش استفاده میکنیم. آقا یه کار دیگه هم باید انجام بدیم. یه مربعی خب دور خودم انجام بدم. چیکار میکنم؟ میام اینجا از توی شیپ ها این شیپ انتخاب میکنم. فیل نمیخوام داشته باشه، استروک میخوام داشته باشه. استروکش چه رنگی باشه؟ استروکش این رنگی باشه. حالا عوضش میکنیم بعدن. فقط میخوایم درست کنیم. شیفت رو میگیرم که مربع کامل واسم در بیاره به این صورت. خب این هم میزنم سنتر باشه به این صورت، به این صورت، به این صورت. یه کمی اینجوری باشه که مثلا قریبی چیز داشته باشه. خب کوچیک‌ترش میکنم یکم به این صورت. میارمش بالای بالا، به درد نمیخوره. میذارمش بین دو لایه های زرد، مثلا میذارمش اینجاها. بزنمش شیفت جی رو میزنم، حرف ج فارسی. یه خورده کجش میکنم به این صورت. خیلی تیز رنگش رو عوض میکنم. شیپ رو انتخاب میکنم، استروکش رو عوض میکنم. استروکش رو رنگ استروکش رو یکم تیره ترش میکنم این صورت. به این صورت. خب حالا برای اینکه حالت سه‌بعدی تر پیدا بکنه چیکار میکنیم؟ این شیپ ها رو خب چیکار میکنیم؟ بهشون فیلتر اعمال میکنیم. بلور، گوشن بلور. کمی بیشترش میکنیم که حالت لنز دوربینش فوکوس کنه فقط روی کاراکتر. میکنم این خوبه، 10 خوبه. خب برای این شیپ هم همین کار رو انجام میدیم. فیلتر، گاشن بلور. برای این شیپ هم همین کار رو انجام میدیم، منتها یه درجه کمتر، مثلا 5. برای ایشون هم همینطور فیلتر، گوشن بلور. برای اینجا اینم همین کار رو انجام میدیم. خب حالا چیکار کنیم که برای تیوی هم نمایش داده بشه؟ اینجا کلشو خب که توی یه گروپه کپی میکنیم، کنترل جی رو میزنیم، یه کپی ازش بهمون میده. خب یه لایه دیگه ایجاد میکنیم، لایه پایینی با لایه‌ای که ایجاد کردیم رو کنترل ای میزنیم که بشه یه لایه عکس معمولی. خب حالا اینو شیفت آلت رو و شیفت رو نگه میدارم و بزرگش میکنم به این صورت. خب این کار رو انجام میدم. بعد چیکار میکنم؟ میام اینجا این قسمت
بلک اند وایت رو انتخاب میکنم. قرمزی عکس رو کمتر میکنم، سیاه تر میکنم ببخشید. آبی عکس رو یکم تیره تر میکنم. زردش هم همین شکل. خب حالا چی کار میکنم؟ حالا یه افکت بلوری هم به همین میدم. اول اسمارت آبجکت اعمال میکنم، کاور تو اسمارت آبجکت. فیلتر رو اعمال میکنم، به این صورت مثلا 20 19 کم شد. فیلتر رو دوباره اعمال میکنم 19 یا 15. خب شو ترانسفورم برمیدارم که بتونم فیت تصفحه کنم. کنترل 0 رو نگه میدارم، این به این شکل در میاد. حالا برای بالا پایینش یه سری نوشته ها اضافه میکنم. میذارمش وسط صفحه. یه شادوی بهش اعمال میکنم، شادوی خیلی کم. به این صورت. خب حالا سیو میزنم، کنترل اس رو میزنم. و پی اس تی شو درست میکنم چون قبلا سیو کرده بودم. سیو میزنم، کنترل شیفت اس دوباره میزنم و این دفعه جی پی جی شو انتخاب میکنم. برای آپلود چنل آرت میریم قسمت سفارشی سازی کانال و در این قسمت عکسمون رو آپلود میکنیم. اوکی رو میزنیم و منتشرش میکنیم. حالا مشاهده کانال رو میزنیم. بله به همین راحتی تونستیم چنل آرت خیلی زیبا برای کانالمون درست کنیم. نظر و پیشنهاداتتون تو بخش کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا تفندهای بعدی، خداحافظ شما.